بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله یا امام. در پی دوست به کوی دگران میگردم، یار در خانه و من گرد جهان میگردم. ای خوش آنها که دمی لایق دیدار شدن، که به خال لبت ای دوست گرفتار شدن. دل پر زخم زمین گفته کسی می آید، زده فریاد که فریاد رسی می آید. ساقی از عهد و قراری از علی برگشته، اثر فاطمه با تیغ علی ये खुदा उन लोगों के बारे में फरमा रहा है, हम उन्हीं लोगों को जिन्हें कमजोर कर दिया गया है। हमारा इरादा कतई उनके बारे में ये है कि हम उन पर एहसान करें, व नजअलहुम आइम्मा, हम ही उन्हें पेशवा बनाने वाले हैं। वही आइम्मा होंगे, वही रहनुमा होंगे, वही रहनुमाई करने वाले होंगे, वही अल्लाह। فریاد که فریاد رسی می آید، ساقی از عهد و قراری از علی برگشته، اثر فاطمه با تیغ علی برگشته. میرسد منتقم خون خدا، بسم الله.